شما دارین چیکار میکنین؟ میخوام چایی درست کنم. داخل بهت گفتم که چه نیازیه شما چایی درست کنین؟ این که کار شما نیست. من خودم چایی درست میکنم. شما برین. چی شده؟ چرا اینجوری نگاه میکنی؟ منم به همین فکر میکنم. تو چت شده؟ این چه حرفیه میزنی؟ این کارا چه معنی میده؟ من چی کار کردم؟ بهت بگم